سلام، من حسام هستم. امروز با هم گوشی آنر 9 X رو آنباکس میکنیم و توی نگاه اولیه‌ای که بهش خواهیم داشت میخوایم به این نتیجه برسیم که این گوشی به درد شما میخوره یا نه. همراه من باشید. قبل از اینکه بریم سراغ این گوشی میخواستم ازتون مجدد تشکر بکنم بابت نظراتتون و این اطمینان خاطر رو بهتون بدم که سعی میکنم اونا رو با دقت مطالعه بکنم و در حد توانم به اونا جواب بدم. آنر زیر مجموعه برند هواوی و تمرکز ویژه‌اش روی گوشی‌های مید رنج یا میان رد است. آنر 9 X در ادامه 8 X معرفی شده که شباهت‌های زیادی به هم دیگه دارن. من این گوشی رو با قیمت 5,300,000 تومان به تاریخ امروز یعنی 27 مرداد از سایت دیجیکالا خرید کردم. رنگی که من گرفتم رنگ مشکیه و 128 گیگ حافظه داخلیشه. این گوشی توی اکتبر سال 2019 معرفی شده و توی این رنج قیمتی شما میتونید خریدهای دیگه‌ای رو داشته باشید مثل گلکسی A31 یا PC لایت از هواوی. گزینه‌های دیگه‌ای هستن که میتونید به اونا فکر بکنید. اگر میتونید بیشتر هزینه بکنید من ردمی نوت 9 پرو یا ردمی نوت 8 پرو از برند شیائومی رو بهتون پیشنهاد میکنم که واقعا گوشی‌های خوبی ان. برای این دو تایی که بهتون گفتم من ویدیوهای جداگونه توی پیج دیجیکالا مگ دارم، میتونید اون آنباکس ها رو هم ببینید و انتخاب بهتری رو داشته باشید. بعد از رم و ظرفیت میرسیم به وزنش که خب 196 گرم، پردازنش کایرین 710F، یه CPU 8 هسته‌ای به همراه GPU مالی G51 MP4 که ترکیب این دو تا فکر می‌کنم که یه گوشی قدرتمند رو بهمون بده. از طرف یه سیستم سه‌گانه برای دوربینش در نظر گرفته شده. یه دوربین 48 مگاپیکسلی واید داریم، یه دوربین 8 مگاپیکسلی اولترا واید و یه دوربین برای تشخیص عمق که خب یه دوربین 2 مگاپیکسلیه. بریم برای آنباکسش. خب یک کارت گارانتی داریم از شرکت همراه خدمات خاورمیانه و برچسبایی که سریال نامبر دستگاه روش نوشته شده. یه باکس سفید رنگ داریم که توش سوزنی رو داریم که تغییر سیم کارت و مموری به وسیله اون انجام میشه. فقط دقت بکنید که سیم کارت دوم اسلاتش به مموری میکرو اس دی به صورت مشترکه. دفترچه راهنما و البته کاور شفاف. خود گوشی رو داریم که توی پلاستیک خیلی معمولی قرار داده شده. شارژر 10 واتی رو داریم که خب باید تبدیل بزنید تا بتونید ازش استفاده بکنید. کابل تایپ C به تایپ A رو داریم، USB معمولی و هدفونی که آنر برای این گوشی در نظر گرفته. یه هدفون معمولی تو گوشی نیستش. برمیگردیم به خود گوشی. بدنه‌ای که فلزی و پشت گوشی که جنسش از شیشه است خیلی خوش دسته و زیبا طراحی شده. سنسور اثر انگشت پشت گوشی تعبیه شده و من همزمان با اینکه گوشی رو روشن میکنم یه سری اطلاعات رو بهتون میدم. اندروید 9 روش نصب شده به همراه رابط کاربری EMUI 9 که روی گوشی آنر 9 X داریم. دکمه خاموش روشن سمت راست قرار داده شده به همراه دکمه کم و زیاد کردن صدا. دوربین سلفی به صورت پاپ آپ به صورت مکانیکی میاد بالا و این باعث میشه که هیچ حفره یا ناچی توی صفحه نمایش نداشته باشیم. کنار اون خشاب سیم کارت همراه مموری میکرو اس دی رو داریم. سمت چپ هیچ چیزی وجود نداره و پایین گوشی طبق روال همیشه هدفون جک رو داریم، میکروفون اصلی رو داریم، پورت تایپ C رو داریم و البته اسپیکرهایی که برای این گوشی در نظر گرفته شدن. گوشی بالا اومده و یه صفحه نمایش زیبای 6.6 اینچی داریم. 391 ppi تراکم پیکسلیشه، IPS LCD و رزولوشنش 2430 در 1080. من گوشی ردمی نوت 9 پرو و ردمی نوت 8 پرو رو دارم. این دوتا رو اینجا کنار 9X میخوام باهاتون یه مقایسه سریع داشته باشم. از بابت روشنایی اگر بخوام بهتون بگم قطعا روشنایی 9X نسبت به این دوتا روشنایی بیشتریه، اما همچنان احساس میکنم که ردمی نوت 9 پرو واقعا سچوریشن بیشتری داره، اقناع رنگ بالاتری داره. خب میرسیم به دوربین های این گوشی. دوربینی که آنر برای این گوشی در نظر گرفته دوربین 48 مگاپیکسلی که به صورت پیش‌فرض با رزولوشن 12 مگاپیکسل عکاسی میکنه. میتونید از طریق منوی ستینگ این رزولوشن رو تغییر بدید به 48 مگاپیکسل، اما باید دقت بکنید که یه سری از قابلیت ها مثل زوم، AI دیگه توی این رزولوشن وجود نخواهد داشت، اما در عوض سطح جزئیات بیشتری رو خواهید داشت طبیعتاً و عکستون اطلاعات بیشتری رو در خودش ذخیره میکنه. میبینید که جزئیات چقدر سطح بالاتری رو دارن وقتی که با رزولوشن 48 مگاپیکسل عکاسی میکنید. دوربین اولترا واید رو داریم، دوربین 8 مگاپیکسلی و رنگ ها میبینید که یه مقدار گرمترن توش. حالت پانوراما رو داریم که خوشبختانه توی این گوشی وجود داره. یه مقدار نورها توی این عکس اصلاح شده اما نتیجه رضایت بخشیه.
فیلترها رو داریم که به صورت زنده روی تصویر اعمال میشن و عکاسی رو تجربه لذت بخشتری میکنن. دوربین سلفی داریم که دوربین 16 مگاپیکسلیه، یه مقدار روتوش روی پوست زیاده اما خب رزولوشنش واقعا قابل قبوله. این کمترین فاصله ای که میتونیم به وسیله گوشی به سوژه نزدیک بشیم و خوشبختانه توی منو یه ستینگی وجود داره که میتونیم فوکوس رو به صورت دستی تغییر بدیم. یه مود داریم به اسم اپرچر که توی اون گوشی به صورت نرم افزاری میاد فورگراند و بک‌گراند سوژه رو بلور میکنه، سمت راست وقتی آنه و سمت چپ وقتی که این مود آف یا خاموش هستش. خوشبختانه یه حالت پرو داریم توی این گوشی که بهمون اجازه میده وایت بالانس، حالت فوکوس، جبران نوردهی، شاتر اسپید، عدد ایزو و میترینگ مودها رو تغییر بدیم و این خبر خوبی برای کسایی که میخوان به صورت حرفه‌ای با این گوشی عکاسی بکنن. بالاترین کیفیت تصویربرداری که توی این گوشی وجود داره فول اچ دی با دوربین اصلی تصویربرداری شده. میبینید که تصویر به چه ترتیبیه. همچنین دوربین اولترا وایدی که توی این گوشی وجود داره میتونید با اون هم فول اچ دی تصویربرداری بکنید. همونطور که بهتون گفتم یه مقدار تصویر توی این حالت گرم‌تره. میپردازیم به عملکرد این گوشی. عملکرد آنر 9X واقعا عملکرد خوبیه و سخت افزاری که درش تعبیه شده این اجازه رو به شما میده که وظایف روزانه رو به راحتی روی این گوشی اجرا بکنید. جستجو توی وب اتفاقی که به راحتی انجام میشه با توجه به اندروید 9 که روی این گوشی عرضه شده. اپلیکیشن های مختلف به راحتی بدون لگ توش اجرا میشن. برای نمونه من اپلیکیشن دیجیکالا رو تست کردم. میتونید به راحتی توی منوها بچرخید بدون اینکه کوچکترین لگ یا تأخیری رو توی لود کردن تصاویر و نوشته ها داشته باشید و این خیلی نکته مهمیه. گوشی های میان رده دارن به گوشی های پرچمدار خیلی نزدیک میشن. از بابت گیمینگ هم هیچ گونه مشکلی رو نخواهید داشت. روی ستینگ مدیوم میتونید گیمینگ رو داشته باشید. من برای نمونه نووا رو نصب کردم، بازی کردم و دیدم که هیچ مشکلی نداره و یه نکته که وجود داره اینه که گوشی در حین انجام بازی خنکه و اصلا داغ نمیکنه. این خبر خوبیه برای علاقه‌مندان به گیمینگ. از طرف یه موزیک رو توش پلی کردم. حجم صدایی که این گوشی ارائه میده واقعا حجم قابل قبولیه. فقط باید حواستون باشه که دستتون روی اسپیکر نباشه. تماشای ویدیو و فیلم هم بسیار اتفاق لذت بخشیه. این گوشی هیچ گونه حفره یا ناچی رو نداره همونطوری که بهتون گفتم و این کمک میکنه که لذت بیشتری از اون فیلم یا محتوایی ببرید که توی این گوشی پخش میشه. در کل به نظرم آنر 9X واقعا گوشی خوبیه، سخت افزار خوبی توش تعبیه شده و دیزاین خیلی زیبایی داره. یه باتری 4000 میلی آمپری هم باعث میشه که در طول روز دیگه نیازی به شارژ کردن مجدد گوشیتون نداشته باشید. ممنون از شما که کمک میکنید، کامنت میذارید و این موضوع کمک میکنه که هر هفته ویدیوهای بهتر رو براتون تولید بکنم. مرسی.